برنامه این هفته میخوام راجع به وضعیت اقامت یا سیتیزنشیپی رضا پهلوی در آمریکا حرف بزنم، عواقب این مسئله، قوانین ایران، قوانین آمریکا و خیلی چیزایی که توی فضای مجازی در موردش بحث نمیشه. ماجرا از این قراره که بعد از اینکه رضا پهلوی اومد برلین و روی گردنش سس ریختن، یعنی سس پاشیدن، اینا اومدن و گفتن وای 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 شاهزاده جونش در خطره و برای پول بدین اینجا اینم شماره حساب جان شاهزاده رو بیشتر از این سعی کنیم حفظ کنیم، چون هم براش کابین ضد گلوله گرفتیم، هم 50 تا آدم خصوصی استخدام کردیم و پولش از جیب معلوم نیست کی میدیم. در این حال پلیس آلمان هم اونجا داشت حفاظت و به عهده داشت. حالا این سوس ریختن دیگه، بیاین پول بدین بیشترش کنیم، ضد گلوله بگیریم، نمیدونم کاری مختلف. و خلاصه جون شاهزاده شد اساس یا در واقع موضوعی برای جلب کمک‌های مالی، چه از به قول خودشون سرمایه‌دارانی که اینو میرن میبینن و بهشون قول میده بیان ایرانو سود کنن و غیره، چه برسه به هوادارانشون که واقعا باور میکنن که مسئله امنیت شاهزاده مسئله خیلی خیلی نیازمند کمک مالی است و این تنها امید ناامیدان ایران رو باید ازش حفاظت کرد. ولی یه دومده تنها شما که سیتیزن آمریکایی FBI اونجا ازت مراقبت میکنه و این بحث باعث شد که بنده خدایی بره توی مریلند، جایی که رضا پهلوی زندگی میکنه، و اسمشو بزنه و آمارشو در بیاره و متوجه بشه که به چه نشستید، شاهزادهمون آمریکاییه. ایداد بیداد، شاهزادهمون بالاخره آمریکاییه، آریاییه، ایرانیه، چیچیه، موناکوییه. و خلاصه البته اطلاعاتی که ما داشتیم ایرانیان همینجوری میشنیدیم این ور اونور، این بودش که ایشون یه پاس موناکویی داره، بهش یک پولی گذاشته اونجا، سرمایه‌ای گذاشته و اونجا بهش پاسپورت داده. البته اینم بگم که این در واقع حوزه انتخابی فدرال تو ایالت واشنگتن که ایشون ثبت نام کرده برای شرکت در انتخابات تو مریلند، یعنی یه جای نسبتاً پولداری واشنگتن، نسبتاً یا نه دیگه، شاهزاده‌تون اونجا زندگی میکنه حتما جای پولداریه و البته این خونه مال فرع بوده و داده به این، بعدن 17 سال بعد ماجرای اینجوریشو نمیخوایم بریم پشت سرش. ولی میخوام بهتون بگم که رضا پهلوی آمریکایی از کار در اومد و این برای خیلی‌ها شوک بود و اجازه بدین که سندشم نشون بدیم که بعدن کسی نتونه بگه که الان اگه صدای منو دارین من برم برای نشون دادن اون فیلم. اوکی. مرسی از این که هستین و انقدر سریع جواب میدین، دمتون گرم. خب این داستان باعث شدش که یه عده برن و این اسناد رو بکنن و مطرح بشه که بالاخره ایشون آیا در آمریکا سیتیزن شده یا نه، چون عواقبی داره که من براتون برای اولین بار میام میگم که با چه در واقع مسائلی ما روبرو خواهیم شد در این صورت. یعنی اینا روبرو خواهند شد، برای ما که زیاد فرق اساسی نمیکنه. از چند جنبه این قضیه های اهمیته. اول اینکه درباره تاریخچه آمریکایی شدن رضا پهلوی ما چی میدونیم، یعنی خودش چی گفته. نیکانگ کوثر که قبل از اینکه تیم دفتر وحدت رضا پهلوی از ایران باروبونه رو ببندن و بیان اینجا بغل دست ایشون خیمه بزنن و بشن مشاورینش، نیکانگ کوثر با رضا پهلوی رفت آمد و داد و ستد در واقع حداقلی رو داشتن که با هم یه حدی در واقع حتی در فضای عمومی ما میدیدیم که باش مصاحبه کرده بود و غیره. او میگه که من ازش پرسیدم و گفتم که رضا، که احتمالا نمیگفته شاهزاده، رضا تو پاس آمریکایی داری؟ چی داری اینجا؟ چجوری همش زندگی میکنی و غیره؟ اون بهش گفته که نه من یه پاس موناکویی دارم. حالا این در واقع توییت نیکانگ کوثر هست که با هم نگاش میکنیم، به انگلیسی هم نوشته، گفته در اون موقع این حرفو به من زد. ولی روزنامه فاینانشال تایمز آمریکا یک سندی در واقع یک توضیحاتی میده در رابطه با وضعیت اقامت و سیتیزنشیپ رضا پهلوی که در اونجا
میگه که همطور که میبینین در اونجا میگه که او سالها در واقع سیتیزنشیپ نبوده، اما الان میدونیم که مقیم یا شهروند آمریکا هستش. در عین حال قبلا در بسیاری از قوانینی که هست نشون میده که این پاسپورت، میگه حتی با یک فرد مطلع از دولت موناکو ما پرسیدیم و او گفت که رضا پهلوی اینجا یک پاسپورت دیپلماتیک موناکویی گرفته، پاسپورت دیپلماتیک موناکویی و از اون طرف آمریکایی. یعنی ما یه شاهی داریم که خودش اصلا شاه شاهانه، شاه جهانه، خود جهان شاهه، هم در موناکو میتونه شاه بشه، هم در آمریکا میتونه شاه بشه و هم در ایران. اما یه عده اومدن میگن که طبق اساسا، یعنی همین که این به خودش میگه پرنس، طبق قوانین آمریکا، طبق قانون اساسی آمریکا، ایشون اصلا نمیتونه به عنوان یک آمریکایی خودشو در واقع تیترهایی رو ازش استفاده بکنه در رابطه با یک کشور دیگه، در رابطه با یک نظام دیگه و مشخصا از تیترهای موروثی مثل همین شاهزاده و غیره. این در واقع سوالی است که خیلی‌ها مطرح کردن که آیا چنین عنوان رسمی مثل شاهزاده رو میتونه یه شهروند بدون اجازه کنگره داشته باشه، چون اتفاقا قانون اساسی آمریکا در این مورد گویا خیلی سختگیر هستش و اونجا همینجوری نمیشه اومد گفت من شاهزاده ام، باید کنگره تصویب کنه که شما این تایتل رو اجازه داری داشته باشی. ولی خود رضا پهلوی در سال 2013 اینجا اگه با هم دیگه نگاه بکنیم، در سال 2013 اون میادش و میگه که من سیتیزن آمریکا نیستم و پاسپورت آمریکایی ندارم. اینو با هم ببینیم. اولا جهت تدقیق، من شهروند امریکا نیستم. من در این اجازه بدین از اول ببینم. اما سیتیزن این کشور نیستم. امیدوارم برای کسی سوء تفاهم پیش نیاد. گوش بدین دوباره. اولا جهت تدقیق، جهت تقدیق. یه بار دیگه گوش بدیم. حیفه این توپقای پسر کوچولو خیلی مهمه. تدقیق، من شهروند امریکا نیستم. من اون موقع است که در اینجا مقیم هستم اما سیتیزن این کشور نیستم. امیدوارم برای کسی سوء تفاهم پیش نیاد. جالب اینجاست که میگه که امیدوارم برای کسی سوء تفاهم پیش نیاد. یعنی چی؟ مگه آمریکایی شدن، شهروند آمریکا شدن جرمه که برای کسی سوء تفاهم پیش بیاد؟ مسیح النژاد هست، بقیه همراهات ردیف هستن، از سعید گرفته تا امیر حسین تا اون یکی همشون پاسپورت آمریکایی رو دارن و چیز عجیبی نیست. چرا باید سوء تفاهم پیش بیاد رضا؟ جواب این سواله که دوستان عزیز ما رو میرسونه به واقعیات دیگه. در واقع رضا میادش در سال 2013 میگه که من سیتیزن نیستم و سوء تفاهم پیش نیاد. خب میپذیریم که تا سال 2013 سیتیزن نبوده و طبق خبر فاینانشال تایمز هم که دیدیم در واقع اون امروز اما سیتیزن آمریکاست. در واقع خونه‌ای که در اونجا هم داره مال توی پاریس هم خونه داره با فرح و خواهرش و اون خونه اونجا هم همین خونه‌ای که میرن همه میشینن، همه توابین رو جمع میکنه. یعنی تواب نه همشون تواب باشن ولی میان میگن شاهنشاه، یعنی نسبت به ضد شاه بودنشون توابن، میان عذرخواهی میکنن میگن ما اشتباه کردیم، ما نفهمیدیم، ما کتاب نخونده بودیم، حالا فهمیدیم شما خیلی عزیزی و اینا. اون اتاقه توی اون خونه است که مال فرهناز و فرح و رضاست، ولی اون دوتای دیگه چون نمیخوان استفاده کنن فعلا دست رضاست. به شکل این اطلاعات، ولی در واقع اطلاعات این که ایشون موناکو رو داره، اونجا رو داره، اینجا رو داره، اینا حرفایی بود که زیاد تا امروز شاید کسی بهش توجه نکرد. اما وقتی تو تناقض با سوگند پادشاهیش قرار میگیره، ببینید چی میگه تو سوگند پادشاهیش در سال 59 آبان 59 هستش که بعد از مرگ پدرش این به نام خداوند بخشنده مهربان و بر مبنای قانون اساسی و متمم آن، از امروز 9 آبان ماه 1359 هجری شمسی که 21مین سال زندگی را آغاز می کنم، آماده قبول مسئولیت‌ها و تعهدات خود
به عنوان پادشاه قانونی ایران اعلامی دارم در برابر پرچم سرنگ پر افتخار ایران به قرآن مجید سوگند یاد می کنم که در این مقام زندگی خود را یکسره وقف خدمت قرآن مجیدم داشتین که اینا الان برو خودشون نمیارن. اینا موقع این همچنان پیرو پدرش داشت از قرآن و مساجد و آخوندا استفاده میکرد که تو قدرت بمونه یا به قدرت بیاد. فهم که این مردمی که گفتن آی جمهوری اسلامی، پس من اگه بگم منم به قرآن مجید قسم میخورم و اعلام وفاداری میکنم به قانون اساسی، همه چی درسته. ادعا میکنه که پس از پدرش ایشون مسئوله که بر ما حکومت به مملکت و دفاع از استقلال و حاکمیت آن و حفظ حقوق مشروع ملت ایران کنم. استقلال هم یه موقعی میخواست. ملت بزرگ ایران و سرنوشت تاریخ پر افتخار آن را که باید با سربلندی ادامه یابد به پروردگار یکتا می سپارم و از درگاه اهدیتش مسئلت دارم که درهای رحمت خود را به روی همه ما بگشاید و با وجود دشواری‌های زیادی که در پیش داریم ما را در انجام وظایف ملی و انسانی خویش یاری فرماید. خداوند نگهبان ایران باد. انشالله. خب قرآنم ماچ کرد 1 2 3 تا نشد رضا. خب اینم داستان ما به پایان نرسیدن ما. خب پس ایشون در واقع میادش و میگه که بعد از پدرم من شدم شاه و بزنین اینو ساکتش کنیم. اوکی. و همه چیز به من محول شد و خیالتون راحت باشه از این مملکت بی صاحب نیست. قول داد به همه ایرانیان که از اسلام معنوی و اسلام راستین توی اون مملکت دفاع کنه و خلاصه با تاییدات خداوند متعال برگرده به ایران. حالا بگذاریم که بعد از این همه وقت دیگه نه از استقلال ایران حرف میزنه نه منتظر تاییدات خداونده، چون بیبی هستش و عمو ترامپ و عمو لینسی و اینا قراره اون تاییدات رو انجام بدن و بیارن ایشونو سر کار. چون اون موقع هنوز بچه بود، وارد بازار نشده بود. الان ولی استقلال و منافع مردم ایران و اینا همه خلاصه شده در این که ایشون باید بیاد و صده ها مبارزات مردم ایران و بقیه جاهای جهان که موضوع استقلال درش بسیار در این صده مهم بوده رو ایشون بذاره کنار و منافع مردم و خاک ایران اینا دیگه هیچ کدوم مهم نیست و این همه اینا رو داره هدیه میده برای اینکه یکی بالاخره بیارتش سر کار. خب این سوگند ایشون در قاهره یک سوگنده که شما میتونین بپذیرین، بگین که خیلی خب یه کسی شاهزاده بوده سوگند خورده و الان هم منتظره که بیاد این سوگندش رو اجرا کنه. ولی ببینین دوستان عزیز، یه سوگندی هم خورده وقتی که میخواست شهروند بشه. اون سوگند چیه؟ اینجا رو ببینیم. میگه که در واقع این متنیه که برای وفاداری شهروندان آمریکا توی اداره مهاجرت و شهروندی آمریکا، یعنی همون USCIS، این باید بگن و تعهد میدن وقتی این سوگندو میخورن که از قانون اساسی و قوانین آمریکا دفاع کنن، در صورت الزام قانونی حتی در خدمت نظامی، دقت کنین، یا خدمات ملی شرکت بکنن و در واقع این قوانین و همه این بخشات توی متن رسمی اون قسمنامه‌ای که میخورن آورده شده. در واقع رضا پهلوی 2 بار به 2 موضوع متفاوت قسم خورده. میشه به 10 تا موضوع قسم خورد، ولی حتما یک سریش قسم دروغ باید باشه، به خصوص وقتی که conflict of interest یا اینکه در واقع تضاد منافع وجود داشته باشه. چون توی اون قسم شهروندی میگه که سوگند یاد میکنم که از قانون اساسی قوانین ایالات متحده آمریکا در برابر همه دشمنان چه خارجی چه داخلی حمایت و دفاع کنم، نسبت به اون وفاداری واقعی داشته باشم، هر زمانی که قانون لازم میدونه به نمایندگی از ایالات متحده سلاح به دست بگیرم، هر زمان که قانون لازم بدونه در نیروهای مسلح ایالات متحده خدمت غیر رسمی انجام بدم و هر زمان که قانون لازم بدونه کارهای با اهمیت ملی رو تحت مدیریت غیر نظامی انجام بدم. یعنی من مال شما. خب بر همینه که دوستان عزیز وقتی میگیم تناقض یا تضاد منافع، دقیقاً اینجاست که رضا پهلوی 3 تا سرباز آمریکایی که کشته میشن بدو میاد تسلیت میگه، ولی برای صدها غیر نظامی ایرانی نه تنها تسلیت نمیگه، در توجیه این بی‌ارزش دانستن جان این انسان‌ها در کنفرانس مطبوعاتیش در برلین اونها رو از در واقع خانواده‌ها و وابستگان بسیج و سپاه میخونه، برای اینکه بگه هیچ تلفات غیر نظامی این جنگ نداشته. خیلی هدفمند مشخص داده این حرفا کدوم اینا تبلیغات رژیمه. خب
رضا پهلوی اما بنابر قوانین ایران اینجا پاشگیره. دوستان عزیز، کدوم قوانین کی قراره اجرا بشه، اینجا درست موضوعی که دلم میخواد بهش توجه کنیم. اینا میگن که ما یه دفترچه گذاری دادیم 100 روز تا 180 روز اون دوره گذار رو برای اینکه ثبات حفظ کنه، جنگ داخلی نشه، همه چی از دستمون در نره. ما این 180 روز رو براش یه دفترچه نوشتیم که بتونیم مملکت رو با حکومت نظامی کنترل کنیم و همونطور که میدونین بسیاری از تغییرات تو این دفترچه نسبت به اولی کرده که من بعداً بهش میپردازم. یعنی قشنگ همه جامعه رو گول زدن. اولی چیزی دادن بیرون، همه خوندنش، گفتن اینا راجع به اینم حرف زدن، راجع به اینم حرف زدن، همه رو درآوردن از توش و تغییراتی که می‌خواستن دادن، اینو اونو کردن توش، اونو کردن بالا. اینو بعداً من بهش میپردازم. ولی در تو دفترچه گذار رضا پهلوی صحبتی داره که قوانینی که در واقع در این دوره قراره بمونه و یا اگر دوره گذار طولانی بشه رو راجبش حرف میزنه. اینو با هم ببینیم. فرض کنید که اگه دوران گذار 2 سال 3 سال طول بکشه، در پریودی که این برنامه‌ریزی داره میشه برای انتخابات نمایندگان مجلس و مجلس مؤسسان، به هر حال زمینه‌اش باز فراهم بشه، خیلی کارا باز انجام بشه و مدیریت موقت کشور، یعنی دولت انتقالی موقت در حال مملکت باز اداره بکنه. قانونگذاری جدید که نمیکنه، هنوز مجلسی نداریم، ولی تو مملکت مرگ و میر میشه، طلاق میگیرن، ارث میبرن. خب بر اساس کدوم قوانین در اون پریود موقت به این مسائل پرداخت؟ عقل سلیم حکم میکنه که اگه ما نخوایم قوانین جمهوری اسلامی و حقوقی این نظام رو که اکنون به کار داره گرفته میشه، اجباراً باسی خیلی از اون قوانین از همون روز اول لغو بشه. ولی به چه نوع قوانینی میتونیم برگردیم؟ به نظر من همون قوانینی که اون زمان داشتیم قبل از انقلاب در قسمت مدنیش. دقت کردین؟ میگه که برگردیم به قوانینی که البته اینا تا 3 سال میتونه طول بکشه. دوستان عزیز، فکر نکنین رضا میاد بعدم به هم داره میگه که ما در 100 روز اول 4 تا انتخابات جور کردیم. نه، دیدین گفت که میتونه دوره گذار تا 3 سال طول بکشه. یعنی ولمعتلی مگه فکر کردیم یه دولتی 3 سال بگیره همه چی رو صفر کنه، آدماشونو بشونه سر کار، بعد خودش میاد میره کنار، هیچ دستم نمیبره تو انتخابات، هیچ پای ریزی هم نگه. همه اینا رو ول کنین، در بحث‌های متفاوت بهش پرداختم من. اما بریم سر این که ایشون بخواد بشه شاه و به قوانین ایران هم بخواد بره. در واقع اینها در دفترچه گذاریشون هم علاوه بر این صحبت رضا پهلوی، اونجا هم میگن که تمام قوانین و مقرراتی که در تضاد آشکار با 3 شرط هویت تاریخی و ملی ایران، اعلامیه جهانی حقوق بشر و همینطور پیشرفت سامانه گذار باشه، اینا رو بلافاصله حذف میکنن و بعدن میگن که چرا در مورد قوانین مدنی اتفاقا ترکیبیشو حفظ میکنن. یعنی یه سری قوانین مال جمهوری اسلامی میمونه، یه سری هم مال زمان شاه. در مورد مسئله پادشاهی رضا پهلوی و پاس آمریکاییش و پاس ماروکوییش و غیره، هر دوی این قوانین، یعنی هم قوانین زمان محمد رضا پهلوی، هم رضا پهلوی یعنی رضا شاه پدر محمد رضا پهلوی، و همینطور در واقع در دوره جمهوری اسلامی ما یه ماده 989 داریم که ماده 989 قانون مدنیه که مصوب 1307 هستش. در اونجا توی این قانون میگه که هر تبعه ایرانی که بدون رعایت مقررات قانونی بعد از تاریخ 1280 شمسی تابعیت خارجی تحصیل کرده باشه، تبعیت خارجی او کان لم یکن بوده و تبعه ایران شناخته میشه. ولی در این حال کلیه انبار غیر منقول او با نظارت مدعی العموم محل به فروش رسیده و پس از وضع مخارج فروش قیمت آن به او داده خواهد شد و به علاوه از اشتغال به وزارت و معاونت وزارت و عضویت مجالس مقننه و انجمن‌های ایالتی و ولایتی و بلدی و هر گونه مشاغل دولتی محروم خواهد شد. چنین چی شد؟ یعنی اگر از سال 1280 طبق قوانینی که 1307 وضع شد، یعنی در دوران رضا پهلوی، پدر محمد رضا پهلوی،
تا محمد رضا پهلوی این قوانین مونده و جمهوری اسلامی هم این قانون ادامه داده. یادتون باشه سر یزدی کلی بحث بود که یزدی بالاخره پاسپورت آمریکایی داره یا نه، داره میاد تو دولت و میگفتن نباید بیادش به این دلیل که پاسپورت آمریکایی یا ملیت دیگری داره. خب سوال اینه که رضا پهلوی میخواد با این وضعیت چیکار کنه؟ 2 تا قسمی که خورده و یکیش حتما دروغه و یکیشو حتما نمیتونه اجرا بکنه رو میخواد باهاش چه بکنه. اینجاست که در واقع سوال پیش میاد که مگه میشه مسئول فروش مرسدس بنز باشی، مسئول فروش مثلا BMW باشی؟ نمیشه. به خصوص در دنیای امروز که هر کشوری بر اساس منافع خودش سیاست خارجیش رو تعیین میکنه، سیاست داخلیش رو تعیین میکنه و غیره. بعد مسائلی که توضیح دادیم در رابطه با قوانین ایران که این بخشش از قضا قراره بمونه و به نظر میاد پدر ایشون هم موافقش بوده، اینا الان اگه این کارو بکنن من واقعا واسم سوال پیش اومدش که چگونه میخوان در واقع این همه آدم با پاسهای کشورهای مختلف رو ببرن تو اون مملکت وزیر و وکیلشون بکنن و البته احتمالاً قانون رو سریعا به نفع خودشون تغییر بدن و بتونن قدرت رو بگیرن. اما به این سادگی نیست. امروز حق دارن مردم بخوان که شما اگر برای چنین شغلی کاندید هم میشوی، باید از امروز برای اینکه بتونی کاندید هم بشوی باید بتونی این قانون رو لااقل اجرا بکنی. این تضاد منافع باید حفظ بشه و موضوع بسیار مهمیه که من فکر میکنم که البته مثل بقیه موارد که رضا پهلوی نه بهش جواب میده نه بهش در واقع عکس العمل نشون میده، مثل بقیه چیزا میدونی ازش سوال میکنن، بهش نقد میکنن، از زندان نقد میکنن، پدر کشته شده نقد میکنه، مادرش مینویسه، دیگران میگن، این همه بحث میشه، پاسخگویی وجود نداره. این تصویر آینده است که اینا دارن برای خودشون میسازن. همینجوری ما پشتمون کنیم اونا هرچی میخوان بگن ولی این موضوع به واقع باید روشن بشه برای اون کسایی که میخوان این شاه بشه، برای ما که اون کل اون قانونش و کل همین 2 ملیتی بودن و در واقع گرفتن اموالشون و غیره، اینها همه قوانین ارتجاعی. اینو بگم اینها همه اون قوانین نیست که در دوره محمد رضا شاه پهلوی تا پدرش تا پسرش اگه می آمد سر کار، همه اینا به نظر ما قوانین ارتجاعی و بر پایه در واقع ارزش‌های موروثیه. ارزش دادن به اسپرم یک مردی است که پدرش یه موقعی تونسته به عنوان سردار سپاه بیادش و بگیره اون مملکت رو و صاحب اون خاک و آب بشه و به ترتیب نوه و نتیجه و همشون دارن تو صف وایسادن که همین کار رو تکرار بکنن. از این جنبه هستش که موضوع در واقع حل این موضوع برای لااقل طرفدارای رضا پهلوی باید مسئله مهمی باشه. و اما 2-3 روز پیش به نظر میاد که با وجود اینکه میگم کانفلیکت آف اینترست رضا پهلوی در شرایط جنگی خودش رو برجسته نشون داد، اما با وجود اینکه 2-3 روز پیش به نوعی اعلام شد که آتش بس میان آمریکا و ایران داره میره که شکسته بشه، مردم خیلی نگران بودن که دوباره بمبارانی شروع میشه و اینا شروع میکنن، ولی آمریکا اومدش و گفتش، یعنی دقیقاً در زمانی که اومدش گفت پروژه آزادی رو اجرا میکنم، کشتی‌هایی رو که پشت تنگه هرمز گیر کردن من اسکورت میکنم و درشون میارم و غیره. و جمهوری اسلامی ولی با حملش به پالایشگاه فجیره در واقع به اینا نشون داد که باز دوباره به همون حد وحشی که در داخل علیه مردمش هست میتونه در جنگ خارجی هم بدون حساب کتاب به همه جا حمله کنه، نه محیط زیست براش مهمه، نه وضعیت مردم اون کشورها، نه حتی میزان دخالتشون در جنگ. و از طرف جمهوری اسلامی البته تکذیب کرده، ولی این عملیات آزادی هنوز شروع نشده بود توسط ترامپ مجبور شدش که منتفی اعلامش بکنه، چون اومدش گفتش که آره ایران میخواد مذاکره کنه و به همین دلیل ما این عملیات رو متوقف و معلق میکنه. اما بعداً خبرنگار NBC اومدش و گفتش که دلیل اصلی این که
ترامپ این عملیات رو متوقف کرد اینه که عربستان و کویت گفتن که اجازه نمیدن اصلا از خاکشون هواپیماهای اینها بلند شن یا امکاناتی برای این جنگ و این پروژه داشته باشه. بابا نمیشه که از خاک ما میخواین حمله بکنین به خود ما نمیگین. اون جمهوری اسلامی هم که همش جواب میخواد به شما بده به ما میزنه و به این معنی در واقع مخالفت کردن و ترامپ رو مجبور کردن که سیاستش رو عوض بکنه. MBC رو با هم دیگه ببینیم. این در واقع گزارشی است که MBC میده از اعتراض عربستان و کویت به ترامپ و مجبور کردنش به این که از این پروژه به اصطلاح آزادیش دست بکشه. حالا توی همین گیرودار بودن که در واقع معلوم شدش که یک مذاکره توافقنامه‌ای که ظاهراً یک صفحه A4 هستش اما به نظر میاد تنها 2 خط هست رو دارن روش توافق میکنن. این 2 خط اینه که ترامپ عملیات بستن تنگه هرمز بر روی کشتی‌ها رو و نفتکش‌های ایران رو متوقف میکنه و جمهوری اسلامی برنامه هسته‌ای خودش رو معلق میکنه. دقت میکنید معلق میکنه، یعنی اتفاقی که بعد از جنگ 12 روزه افتاده بود با توجه به آسیبایی هم که خورده بود، یعنی جمهوری اسلامی در واقع چیز زیادی نمیاد. و این وسط این بحثایی که طبق معمول ترامپ در شبکه‌های اجتماعیش میکنه، وزیر خارجه آمریکا روبیو هم اومدش و گفتش در پاسخ به سوالی که بهش گفتش که بالاخره شما میخواین برای ادامه این جنگ از کنگره اجازه بگیرین یا نه، اومدش گفتش که در واقع جنگ تموم شده. در واقع جنگ تموم شده. بعد در مورد اینکه دولت ایران هم عوض بشه، این رو ما میسپریم به مردم ایران و ما مسئولیت ساختن یک ملت و ایجاد یک تحول اینجوری رو نداریم، ولی مردم میتونن از این موقعیت استفاده کنن. The operation is over. Epic Fury is President notified Congress. We're done with that stage of it. Okay, we're now on to this project. ما تمومیم از این مرحله. ما از این مرحله‌ای که در واقع دیگه ما کارمون تموم شده. این آن چیزی است که باعث خشم عده‌ای شده. در واقع این که خب اینا مثل که بازی کردن به ما گفتن میایم میزنیم و کمک میکنیم و نمیذاریم و واسهتون دولت عوض میکنیم و اینا اومدن توی رسانه‌های خودشون، یادتون هست چقدر هی میومدن میگفتن کمک بین‌المللی، کمک‌های بشردوستانه 4 روزه میندازه، اینا نیان ما اصلا نمیتونیم، اینا بیان یکم ضعیفشون کنن، سر رو بزنن، سر مار تو تهران اونو بزنن تمومه. یکی از اینایی که خیلی این موضوع ناراحتش کرده فروغ کنعانی. فروغ کنعانی معرف حضور بعضیاتون هست، یک آدمیه بسیار بسیار قابل مطالعه، یعنی زیگزاگ هایی که میزنه برای اینکه محبوب دلها باشه بسیار بسیار بعضی وقتا واقعا به قول یه سیاستمدار آلمانی یه موقعی میگم ما بین در واقع ماهایی که طرفدار حقوق بشریم که اقلیت هستیم در بین سیاستمداران در واقع اروپایی، یعنی واقعا مدافع هستیم، بعضی وقتا بین منافع اقتصادیمون و مسئله حقوق بشر پامون رو گفت شپاگاتی که میزنیم در واقع باعث میشه که احساس در واقع واقعا آسیب بکنیم. من نمیگم چیز دیگه ای. این فروغ کنعانی هم در همین مایه هاست. این رو اول من و تو اومد تحت عنوان فمینیست و اینا اومدن معرفی کردن خودشون و آی من 8 مارس میام موضوع زنان برام مهمه، من فعال حقوق زنانم و ایشون رو به عنوان فعال حقوق زنان اوایل می آوردن هی باش بحث می‌کردن. بودن ایشون تو 7 آبان نشسته، تو رهبریش کنار رو دریا و همسرش بشیرتاش و ایناست، بعد بالاخره آوردن کردنش تحلیلگر سیاسی، بعد دیگه مجبور شدن بگن 7 آبانیه. این آدم یکی از کسایی که واقعا من خیلی ناراحت شدم. فروغ عزیز همینجا بگم از اینکه تو انقدر احساساتت واقعا هم نسبت به ترامپ فوران میکرد، هم نسبت به کشته شده‌های دیما فرار میکرد، چجوری اینا رو تونستی با هم دیگه گره بزنی و نتیجهش بشه آن چیزهایی که میگویی. من چند نمونهش رو براتون جمع کردم و گفتم خوبه که یه معرفی از این طرفدارای شرمگین سلطنت، چون میدونین که اینا میگن ما جمهوری خواهیم ولی با رضا شاه صدا کنیم، ما جمهوری خواهیم تو این 7 آبانی این مدلی ان دیگه، ما جمهوری خواهیم، ما ممکنه ما جمهوری انتخاب کنیم ولی رضا شاه بعد پیش ببریم و غیره، از دفاع کنیم ازش. ایشون میادش در مورد این موضوع جنگ بعد از دیماه ببینیم چی میگه. بین 20 تا 40 هزار کشته، امروز که اینترنت کمی باز شده آمار اومده،
نصف استادیوم آزادی، نصف استادیوم در خون غلطیدند به شنیدترین وضع. R2P for ایران! R2P for ایران. شاهزاده گفتن نگید کینگ که دافعه نداشته باشه که اینا فکر نکنن ما لابد حتما میخوایم چیزی که خودمون تو ذهنمونه رو پیاده کنیم. این کارو نکنید، سیاست داشته باشید. رضا پهلوی رو صدا کنید، بذارید این صدا به گوش آلمان، به گوش اروپا آشنا بشه. و از همه مهمتر دستتون نلرزه. یک جنگ حقوق اتفاقا بشری الان لازمه، مثل چیزی که خودشون قبول کردن. R2P این فکر میکنه یه کشف کرده. R2P مثل RPG هم میگه. R2P انگار خود این یه قدرتی داره. ببینید چیزی تعریفش میکنه. Responsibility to protect. وقتی یک حاکمیت نمیتونه مردمش رو حفظ کنه، وقتی خودش قاتل جون مردمه. کشورهای عضو سازمان ملل خیلی هاشون امضا کردن که میان و نجات میدن مردم رو. این یک دروغه یا بیسوادیه، یا بیسوادیه یا دروغه. در هر دو مورد ایشون متهمه. شما نمیتونی چیزی که اطلاع نداری ازش بیاری و بذاری توی فضای عمومی، به همه بگی برید R2P رو هشتگ کنین، بعدم که اینا حمله میکنن بیای بگی این بر اساس R2P بود. Responsibility to protect. اگر جایی یک کشوری نتونه از مردمش خودش حفاظت کنه، بعد درستم نمیگه، جایی که جنایت به این ابعاد صورت بگیره و مردم خودشونو بکشن و هیچ امکان حفاظت از اون مردم وجود نداشته باشه، دوستان عزیز حق دارن کشورهای دیگر اگرچه این خواسته مطرح بشه ازشون یا نشه، در عرصه‌های گوناگون به اون دولت فشار بیارن، تحریم اقتصادیش کنن، رابطه دیپلماتیکشون رو قطع کنن، تنبیهاتی در رابطهشون بذارن و غیره. اما آنچه که فروغ کنعانی و دیگران من جمله رضا پهلوی که همینو پشت سر ایشون تکرار کرد، R2P، اینها و فکر میکردن با این دارن فشار میارن که ترامپ خیالت راحت باشه، ما پشتت میایم، بیبی نتانیاهو، ما مشروعیت جنگ رو برات میخریم و میگیم که این R2P بود. دوستان عزیز، برای هر گونه دخالت نظامی لازمه که تایید و مجوز شورای امنیت سازمان ملل باشه. بر اساس همین اصل R2P. اگه بر اساس این میخوان باید مجوز شورای امنیت رو میداشتن و این اون دروغ و بیسوادی است که اینا آوردن تابلو گرفتن دستشون R2P و مردم گفتن این از همون نوعه. نه دوستان عزیز، این از اون نبود، هرچی بود اون نبود. و به شکل فروغ اما در همینجا نمیمونه، میادش اول جنگ خیلی خوشحال از الان اگر ما نریتیو رو درست اجرا نکنیم چشمشون رو میبندن و روی این همه جنازه پا میگذارن. R2P Responsibility to Protect رو بنویسید، توییت کنید، یک کلمه کامنت بگذارید، دیوانه‌شون کنید، نذاریم بتونن شب بخوابن، نذاریم بتونن چشمشون رو ببندن. اگر بتونن این کارو میکنن، خانم نذارین این خون بمونه. 40,000 تا زن و بچه رو کشتن. بگی عزیزم قوی باش، نمیخوام قوی باشم. 111 تا وصیت‌نامه توی گوشی منه. شنیدین؟ گفت 111 تا وصیت‌نامه تو گوشی منه. هفته اول پس از جنگ دوستان عزیز، متوجه این؟ هفته اول پس از هفته اول بعد از کشتار تازه اینترنت راه افتاده. میگه 111 وصیت‌نامه. شما این وصیت‌نامه رو دیدین اینا منتشر کنن؟ دیدین تو تلویزیون دم و دستگاهی که با پول اسرائیل و اینا راه انداختن ازش حرف بزنن؟ دیدین بیان یه برنامه براش بذارن؟ 111 تا وصیت‌نامه تو گوشی شما بود. یعنی شما چجوری این انسان‌ها رو شما ازشون انسانیت زدایی کردین؟ شما اینا رو تبدیل به یه سری عدد کردین که توی تبلیغاتتون ازش استفاده بکنین. آنچه که R2P شما برای مردم آورد، جنگی که ترامپ و نتانیاهو برای کمک به مردم ایران آوردن، قطعی اینترنت، تورم فاجعه بار و کمرشکن، بیکاری بخش گسترده از جامعه، کاهش درآمد مردم، فقر شدید، قدرت گرفتن موج سرکوب و پس گرفتن خیابون‌ها توسط جمهوری اسلامی، اعدام و انگ جاسوس به معترضان داخلی زدن، افسردگی و پاشیدگی و فروپاشی روانی یک ملت.
به اضافه یک عالم آدمی که کشته شدن و خونه و کاشانشون از دست دادن و ترس دائمی این که کی دوباره شروع میشه. برای عده زیادی، یه عده هم ممکنه هنوزم بگن بابا بیاد بزنه تا نصف زد، بقیه‌اش هم بزنه دیگه. این آدمایی که دیگه هیچ امیدی ندارن، اینا هم یه نوع خودکشی اجتماعی رو دارن، ترجیح میدن به اون زندگی که دارن. ما این که داریم دائم بهشون میگیم نه، راه دیگری هست. فروغ کنعانی هم بعد از این که این حرفا رو میزنه 111 تا خون، نمیخوام قوی باشم، نمیتونم، تنها نمیتونم. داد بزنین آرتوپی، داد بزنین وگرنه نگاه میکنن اون طرف. دقت کردین؟ داد بزنین آرتوپی، داد بزنین آرتوپی. خلاصه آرتوپی اجرا شد و اولین حملات صورت گرفت. این فروغ کنعانی است بعد از اینکه جنگ شروع شده. خب دکتر، به نظر شما این اهدافی که داره الان ارتش اسرائیل، ایالات متحده دنبال میکنه، رفته به سمتی که پایگاه‌ها رو داره میزنه، پایگاه‌های بسیج، ستادهای فرماندهی رو یک مقدار فاصله گرفته از این که افراد یا چهره‌های شناخته شده رو مورد هدف قرار بده. کسی هم زنده مونده؟ کسی زنده مونده؟ دقت کردین؟ مگه کسی هم زنده مونده؟ در واقع تبلیغ اینو میکردن که کسی اصلا زنده نمونده، داریم میریم که بگیریم. یادتونه؟ حالا ببینین چی میگه. به زور روزی 3 تا توییت و تروس میزنه که من رژیم چنج کردم. نمیفهم چی رو چنج کردی؟ تو سیستم قضایی که همونه، رئیس جمهور همونه، سرای قوه که همونه، چی رو چنج کردی؟ من یه رهبر اگه مثلا مرگ طبیعی میمرد موقعش اسمش رو میذاشتیم رژیم چنج، مثلا خمینی مرد رژیم چنج شد، رئیسی مرد رژیم چنج شد. آدم میگه که رژیم چنج نمیشه، چی داره میگه؟ واقعا این از اون قسمت‌هاییه که آدم به عقل این آدم شک میکنه. این عقل ترامپ هم برد زیر سوال. مگه تو نبودی که قهقه می‌زدیم گفتیم مگه کسی هم مونده؟ حالا چطور شد سران قوه موندن یا عالم دیگه موندن؟ چی شد؟ حالا اومدین میگین که اصلا از اولم قرار نبود ما. ببینی حالا چی میگه. همه چیز طبق همون برنامه‌ای که گفته شده پیش رفته. هیچ کس به ما این وعده رو نداده بود که برای ما رژیم چنج میکنه و خب این انتظار هم ما نداشتیم. مگه نگفت دیوونه از ترامپ اصلا معلوم نیست چی میگه و غیره. خب ببینید اینا همون کسایی هستن که در بلژیک یادتون باشه با همکارای دیگهش اون دریا صفایی و بشیرتاش اومده بودن روی سن مردم کرده بودن مسکه سفیر آمریکا که به اون موبایلشو در آورده بود. اونم گفت، اینا هم میگفتن we love you Trump, we love you Trump. یادتونه بعدن اومدش نوشت من بی خود اصلا گفتم من در این صحنه فقط شخصی شرکت کردم. یادتونه؟ اینا همونا. ایشون بود که رو اون سن فریاد زد گفت وقتی که حمله شروع شه به خیابونها خواهیم ریخت و نشونتون خواهیم داد. چی شد؟ این وضعیت، اینکه جمهوری اسلامی جنایتکاره و ما همه اینو میدونیم و نمیبایستی جنایتکار بودن جمهوری اسلامی توجیهی برای یک جنگ که علیه مردمه و عقب روندن جنبش‌های اجتماعی، فشار بیشتر به مردم و غیره بشه. این تفاوت ماست با اون دسته‌ای که محور مقاومتی هستن و هر گونه تضعیف جمهوری اسلامی رو در رابطه با مسائل جهانی در خدمت در واقع امپریالیسم به اصطلاح ارزیابی یا قدرت‌های بزرگ و از این جنبه دائم سر میخورن پشت جمهوری اسلامی. هر اتفاقی بیفته اینا تهش دفاع از میهن یادشون میفته و جمهوری اسلامی هم به عنوان نماینده و مدافع میهن میادش وسط. یعنی نه مردم عملیاتی دارن نه اینکه منافعشون حسابه. این هر دو نگاه، همونایی که جمهوری اسلامی رو لایق میدونن که منافع مردم ایران رو حمایت بکنه، همون کسانی که نتانیاهو و ترامپ رو لایق میدونن که با یک جنگ براشون وظیفه انقلاب رو که قراره یک انقلاب مردمی باشه با یک انقلاب بمبی جایگزین بکنه. در یک همچین شرایطی در واقع ما با دو جناح هار، چه جنگ طلبان داخلی چه جنگ طلبان خارجی رو برو هستیم که خیلی هم بهشون بر خورده این وضعیت حتی
حتی در واقع سیزفایر یا آتشبس موقت و شکننده‌ای که ایجاد شده رو حتی خوشحالشون نمیکنه اینکه مردم بتونن سرخونه زندگیشون برگردن، بتونن زندگی بکنن، بتونن بچه‌ها مدرسه برن، بتونن نهادهای مدنی بتونن مبارزات خودشون شروع کنن، مردم مطالبات خودشون رو بگن و شروع بکنن به سازماندهی بار دیگه و بیش از آنچه که تجربه‌ای که ما داشتیم در دی ماه و قبل از اون بتونن از این تجربیات استفاده بکنن. به امید اون روز. ممنونم که تا این لحظه با من بودین. امیدوارم که برنامه رو دوست داشتین. نمیدونم که چقدر از برنامه‌های لایو در آینده استقبال خواهد شد یا خود من چقدر میتونم منظما این ساعت رو حفظ بکنم. به هر روزهای یک شنبه ساعت 12 ظهر و سه شنبه ها ساعت 7 غروب به وقت آلمان من در خدمت شما خواهم بود. ممنونم از اینکه تا این لحظه با من بودین و مهمتر از همه مثل همیشه ولتاژ رو دوست داشته باشید.